گوساله‌های جوان رو با گاوهای مسن به هیچ وجه در یک جا نگهداری نکنید. سلام. امروز میخوام در رابطه با پنومونی یا ذات‌الریه در گوساله‌ها نکاتی رو خدمت شما دوستان عزیز ارائه کنم. آیا شما در دامداری خودتون و در فارم خودتون با ذات‌الریه یا مشکلات تنفسی گوساله‌ها مواجه شدید؟ در این ویدیو میخوام در رابطه با پنومونی یا ذات‌الریه در گوساله‌ها نکاتی رو خدمت شما دوستان عزیز ارائه کنم. با توجه به اینکه گوساله‌ها سرمایه‌های نهایی دامدار هستند و میشه گفت که آخرین محصول و آخرین یلد ما برای پرورش هستند، اهمیت زیادی رو من در بسیاری از فارم‌ها برای پرورش گوساله ندیدم. واقعیتش این هست که با توجه به بازرسی هایی که از برخی از دامداری ها داشتم، در بعضی از پرورش دهندگان گاو شیری داشتم، اهمیت زیادی رو ندیدم که این دامدارها برای گوساله های خودشون بدن دمای مناسب بدن رو، دمای مناسب جایگاه رو، خوراندن آغوز رو و بسیاری از مسائلی که در رابطه با پرورش گوساله نیاز هست و مراقبت از گوساله ها نیاز هست، من اینها رو زیاد ندیدم و واقعیتش این هست که دامداران عزیز ما دقیق نبودن روی این پرورش ها و روی این مسائل. و همین خاطر به نظرم رسید که در رابطه با علل به وجود آمدن این بیماری، پیشگیری و درمانش مطالبی رو جمع‌بندی کنم و خدمت شما دوستان عزیز ارائه کنم. گوساله ها به هر حال گوساله هایی که تازه متولد شدن، اینها در یک بازه زمانی یک ماهه بسیار حساس هستند و این پنومونی و ذات‌الریه معمولا در 2 هفته بعد یا هفته دوم و سوم گوساله های ما رو درگیر میکنه و این درگیری باعث میشه که علائمی در اینها به وجود میاد. اما چه علائمی در گوساله های ما به وجود میاد که ما پی میبریم که در واقع دچار پنومونی یا دچار ذات‌الریه شدیم؟ این علائم عبارت است از ترشحات خیلی زننده و با بوی بدی که از بینی گوساله ها میاد، سرفه های خیلی شدید و طولانی، تب بالای 40 درجه‌ای که در گوساله ها به وجود میاد، کم اشتهایی و بی اشتهایی و کسلی و تنبلی و گوشه‌گیری، اینها همه علائمی هستند که در گوساله های ما در گوساله دانی به وجود میاد، در فارم به وجود میاد. اینها رو ما باید خیلی حساس باشیم به وقت خودش و به موقع و خیلی فوری رسیدگی های لازم رو ما انجام بدیم. همونطور که میدونید وقتی ریه درگیر شد و ریه گوساله ها که بسیار جوان هستن و تازه متولد شدن و اینها درگیر شد، اگر این درگیری ادامه پیدا کنه، در واقع ما تا آخر پرورشمون دچار مشکل خواهیم بود و شاید به اون نحوی که ما بتونیم از اینها در واقع محصول بگیریم، شیر بگیریم و پتانسیل نهایی رو ازشون بگیریم و در واقع برامون بتونن کارایی لازم رو داشته باشن، ما این کارایی رو از اینها نخواهیم گرفت. اما مورد بعدی در رابطه با علت وجود چنین مسائلی که پیش میاد در گوساله دانی، یکی این که دوستان عزیز ببینید این موردها رو من میخوام به صورت ترتیب بگم خدمتتون. گوساله های جوان رو با گاوهای مسن به هیچ وجه در یک جا نگهداری نکنید. دوم اینکه از تهویه مناسب حتما در گوساله دانی و پرورش جایی که گوساله هاتون رو پرورش میدید استفاده کنید. محیط گوساله ها رو سعی کنید که ضد عفونی کنید و همیشه محیط تمیز و همیشه محیطی پاک و عاری از میکروب داشته باشن. غذایی که به گوساله ها میدید و شیری که به گوساله ها میدید، این شیرها ممکنه آلوده باشن، از ورم پستان اینها منتقل بشن. اینها رو سعی کنید که همیشه و مرتب مراقب باشید و اینها رو چک کنید. از تراکم بیش از اندازه گوساله ها در یک جا شدیداً پرهیز کنید که گوساله های بیشتری با تراکم زیادی در یک جا نگهداری نشن.
و اگر این اتفاق بیفته بلافاصله از همدیگه اینها این بیماری رو میگیرن و به همدیگه انتقال میدن. دمای گوساله‌دانی خودتون رو سعی کنید که در ماه اول بسیار کنترل کنید، بین 13 14 تا 18 درجه سانتیگراد و دما بیش از اون سعی کنید که پایین تر نیاد، چون دما پایین تر بیاد مشکلات بعدی و شدت پنومونی و ذات‌الریه در اینها حتما بیشتر خواهد شد. اما روش‌های پیشگیری و درمان رو هم خدمت شما دوستان عزیز من اعلام می‌کنم. اولین موردی که باید خیلی توجه داشته باشید بحث واکسیناسیون هست. واکسیناسیون رو خیلی جدی بگیرید. خیلی از جاها من دیدم اصلا بحثی از واکسن نیست و خیلی راحت میگن که مشکلی نداره، با آنتی بیوتیک حل میشه، با نمیدونم با شیر گرم حل میشه. اصلا چنین چیزی وجود نداره. حتما سعی کنید که واکسن رو به دام هامون تزریق کنید. نکات بهداشتی رو حتما در گوساله‌دانی رعایت کنید. سعی کنید جیره خیلی خیلی مناسب و متناسب با بدن دام و سایز دام، جثه دام، اندازه دام، بادی کاندیشن اسکور رو حتما سعی کنید در گوساله‌های خودتون و در دام‌های خودتون کلاً رعایت کنید. یکی از مهمترین نکاتی که باید بعد از تولد این رو مد نظر قرار بدید بحث دادن آغوز هست. سعی کنید 10% وزن بدن رو رعایت کنید، آغوز رو بدید. اگر آغوز ندارید از آغوز سایر دام ها میتونید استفاده کنید، اینها رو فریز کنید و در زمانهای مناسب سعی کنید از این آغوز ها استفاده کنید تا دام ایمنی خودش رو به دست بیاره. از مکمل ها و مواد معدنی سعی کنید استفاده کنید. از غذاهای سالم و تمیز سعی کنید در گوساله‌دانی خودتون حتما استفاده کنید. اگر موردی دیدید که واقعا درگیر شدید و گرفتار این مسئله شدید، این مسئله دوستان ببینید 80% شاید جنبه مدیریتی داشته باشه. اگر مدیریتتون، مطالعتون در رابطه با پرورش گوساله خوب باشه، من مطمئنم که به بسیاری از مسائل و مشکلاتی که در گوساله‌دانی رخ میده شما به این مشکلات فائق خواهید شد و اجازه نخواهید داد که سرمایه خودتون تحت تاثیر عدم مدیریت خودتون از بین بره. حتما مراقب در واقع سرمایه های خودتون در این وضعیت نابسامان اقتصادی باشید. اما در رابطه با درمان اگر ما چنین مسئله پیش اومد، ما تمامی مسائل و اون در واقع بیوسکیوریتی، بهداشت، مسائل امنیتی اینها رو رعایت کردیم و باز ما درگیریمون زیاد هست و یا درگیر هستیم هنوز، میتونیم از داروهای سولفانامید یا داروهای وسیع طیف و آنتی بیوتیک های وسیع طیف هم استفاده کنیم در کنار تمامی مسائلی که برای داممون اتفاق افتاده و نذاریم عفونت‌های ثانویه در بدن دام ایجاد بشه که عفونت‌های در واقع مایکوپلاسمایی در بدن دام ایجاد بشه که ما گرفتار عفونت‌های بعدی بشیم. انشالله که با رعایت کردن پروتکل‌های بهداشتی، جیره مناسب، دمای مناسب، تهویه مناسب و همچنین تراکم مناسب در گوساله‌دانی خودمون بتونیم برای این بیماری فائق بشیم. این بیماری خیلی حساس و خطرناکی هست و در ماه اول اتفاق میفته. البته در دام‌های مسنم و در دام‌های جوان هم ممکنه این بیماری رخ بده. بدن دام‌های جوان پاسخگو هست، اینها در واقع ایمنی بالاتری دارن. انشالله که بتونیم با مدیریت خوب به ذات‌الریه و بیماری پنومونی هم فائق بشیم. خیلی ممنون که تا اینجای ویدیو با ما همراه بودید. ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. لایک و شیر و سیو یادتون نره. اگر سوالی داشتید حتما برامون کامنت کنید تا بتونیم در اولین فرصت پاسخ بدیم. خیلی ممنون. خدا نگهدار.